فکر میکنم اگه بخوان تنبیه کنم منو باید به من بگن که کار نکن. یه جوری اصلا اعتیاد به کار دارم دیگه. به کورنر محمد طلویی خوش اومدی. محمد نویسنده‌ایه که هر چیز دیگه‌ای که وسوسش میکرده رو پس میزده تا به عنوان یک نویسنده بمونه و راهش رو پیش بره. پیمانکار درونی دارم. امروز به کوزی کورنر اومده تا با هم در مورد کوزی کورنرش صحبت کنیم. حالا اگه اینو بلدم خودم باش سکه میزنم دیگه، چرا بگیسی؟ در مورد اینکه چطوری ایده ها رو شکار میکنه. 1000 کلمه می‌نویسم فقط می‌بینم راه افتاد، شروع شد، پیدا شد. چطوری گره هایی رو روی گره هایی سوار میکنه که این گره ها آخر شب باز نشن. مهم نیست که چقدر مشت میخوره یا چقدر مشت میزنه، مهم اینه که چقدر تو رینگ میتونه بمونه. در مورد مسیری که تا به امروز طی کرده با هم دیگه گپ زدیم. کتاب محصول کار منه. در مورد اینکه به خودش و زندگی چه نگاهی داره صحبت کردیم. خیلی گذرا و هیچانه. در مورد جایگاه خوششانسی توی آدمی که امروز هست گپ زدیم. اینجوری نیست که بگی که من خوششانسم. تو مسیر قرار میگیری، هرچه پا تا پا. تو مسیر قرار میگیری، گاهی اوقات شانس میاری، گاهی اوقات بدشانسی، اما تو مسیر بودن باعث میشه که تو پیشرفت کنی. اگه فکر میکنید این موضوعات میتونه براتون جذاب باشه، با من و محمد همراه باشید. ببین، یکی از مهمترین چیزایی که تونستم انجام بدم اینه که اون کارهایی که توش خوب بودم گذاشتم کنار. اگر مثلا قرار باشه با 100 تا فیلمنامه‌نویس رقابت کنی، به آسونی پیروز میشی. اما برای اینکه تو تبدیل بشی به بهترین نویسنده ایران، به این سادگی نیست. ما یه رویایی رو برای خودمون ساختی، یه هدف. اونم تبدیل شدن به یه پادکست بین‌المللی. چند دقیقه دیگه قراره گفتگوی من با محمد طلویی رو ببینی. این رویا رو تو سرت بپرورون که یه نویسنده معروف جلوی من نشسته و داریم در مورد خلاقیت باش گپ میزنیم. فکر میکنید چطوری این اتفاق میفته؟ من بهت میگم. با بزرگ شدن کامیونیتی و خانواده‌ای که داریم میسازیم. بزرگ شدن تعداد سابسکرایبرهای یوتیوب ما، یعنی بالاتر رفتن قدرت رسانه‌ای ما. ازت ممنون میشم حتما پلتفرم‌های مختلف ما رو دنبال کنی، چون این به ما کمک میکنه که یکی مثل اورهان پاموک رو برداریم بیاریم کوزی کورنر در مورد خلاقیتش باش گپ بزنیم. بریم ببینیم من و محمد طلویی در مورد چه چیزایی صحبت کردیم. محمد، میدونی کوزی کورنرت کی فعال میشه؟ کجا خلاق ترین حالت ممکن خودتی؟ فکر میکنم گاهی اوقات پیداش میکنم، ولی اینجوری بگم که میدونم کجاست که باش سکه میزدم بهت نمیگفتم که. میرفتم معیرالممالک میشدم، یه جایی برای خودم درست میکردم، ضرب میکردم، میفروختمش. ولی عملا برای من یک مرز بین خودآگاه و ناخودآگاه است این محل بیشینه خلاقیت. میگردم دنبالش توی فعل استمراری. برای خودم خیلی وقتا تو ورزش استقامتی پیدا شده. مثلا تو دوچرخه سواری بالای 50 کیلومتر، اونجایی که دیگه مغز مرز بین هوشیار ناهوشیار رو از دست میده. اما متاسفانه چون سوار دوچرخه‌ام دیگه نمیتونم چیزی بنویسم، ولی خیلی تو من تهنشین میشه فکرایی که تو اون موقعیت پیداش میکنم. کلمه کلیدی شاید برام همین فکر خلاق در لحظه فعل استمراریه. مثلا این تنفس در ویپاسانا، این که با این سوراخ دماغت نفس بکشی، از اون یکی بدی بیرون، از این یکی بکشی، از اون یکی بدی بیرون، و فکر کردن به این بعد یه مدتی بر من یه خلایی ایجاد میکنه تو ذهنم که فکرای باحال و با مزه و خلاقی. این وسط یوگا کردن؟ نه اصلا از یک چیزی که متنفرم یوگاست. یه بار در زندگیم فقط از یوگا کردن لذت بردم، اونم بعد هر کاری کردم تمرین کنم دیگه اون حال شوقناکو بهم نداد. یک جایی در بترون، یک ریزورتی بود وسط یک باغ پرتقالی، مثلا چه میدونم با یک عطر ملایم پرتقالی، با همسرم و یه گروهی اونجا داشتیم یوگا می‌کردیم. بعد انقدر به من چسبید برگشتیم تهران، معلم یوگا گرفتم. بعد جلسه دوم گفتم غلط کردم، نمیخوام دیگه. نه
اصلا منظورم انجام دادن مثلا چه میدونم حرکت کشسان بدنی و اینا نیست. فکر کردن به یک موقعیتی که تو رو به نظم میاره. خیلی سخته الان برای مثلا آدمای جوان‌تر توضیح دادن که زمان یک عنصر زیبایی شناسانه خلاقانه است، یعنی زمان گذرنده. به خاطر اینکه آدم وقتی جوونه دلش میخواد که در آن با وصل شدن به یک چیزی، به یک ماورایی، به یک مثلا چه میدونم روانگردانی، این چسبیدن به لنگ الهه الهام و اینا همه چی رو در خودش متورور کنه و چه میدونم یک کار خلاقانه انجام بده. فکر میکنه که در یک ظهور آنی این خلاقیت به وجود میاد. برای من لااقل اینجوری نبوده. برای من همیشه اینجوری بوده که وقتی زیاد کار کردم، طولانی کار کردم، رو کارم مفصل کار کردم، روش چند باره کار کردم، این حاصل شده. برای من معمولاً خلاقیت مکان و زمان و محراب و اینا نداشته. اما اگه بگم یک گوشه خلاق داشتم، اونجایی بوده که خودم رو در یک امر استمراری قرار دادم. یعنی مثلا هر روز یه ساعتی پا شدم، یه کاری کردم. این نظم مکرر تکراری هر روزه بعد آخر سر بر من یک ثمر خلاقه داشته. بر من اینجوری بوده. و همین پس استمرار هم که داری میگی توی مثلا مثل دوچرخه سواری که از چه میدونم چند دقیقه اول که رد میشی، چند دقیقه نه دیگه، کیلومتر. آره دیگه، اصلا یه جای دیگه به اصلا آگاهانه رکاب نمیزنی دیگه، بدن خودش داره شروع میکنه برای خودش رفتن. بدن از اون موقعیت خودآگاه برای رکاب زدن میرسه به ناخودآگاه. یعنی تو داره پات کار میکنه، تنفست کار میکنه، بدنت کار میکنه، اما فکر دیگه به اینا مشغول نیست. یه ویژگی خاصی داره تو این مدل ورزشا. تو یه جایی به بعد یه ریتمی رو پیدا میکنی، میفتی روی یه ریتم. خود اون ریتم کمک میکنه که رهاشی از خودآگاه فاصله بگیری و ذهنت شروع کنه کار کردن. چون توی مثال دیگه ای که داشتی، توی تمرین تنفسی که داشتی میگفتی، اونم باز یه چیزیه که تو ریتمیک داری انجامش میدی. حالا هیچ وقت به این فکر نکردم که حتما یه ریتم درونی یا بیرونی داره، اما برای من این شکلیه که اتفاق میفته. شاید خیلی هم خلاقانه نباشه توی مسیر، اتفاق میفته و بعد از یک جایی حالا به اون منبع خلاقیتت وصل میشی که مرز بین خودآگاه و ناخودآگاه تو ایستاده دیگه. یعنی برای من نوشتن کاملا شبیه رکاب زدنه. من 1000 کلمه می‌نویسم، فقط می‌بینم راه افتاد، شروع شد، پیدا شد و شاید تمام اون 1000 کلمه اولی که نوشته باشم بریزم دورا، اما هر روز انجامش میدم تا جایی که یادم میاد. البته واقعا بعد یک جمله از استادم رو یاد بیارم، خدا غرق آرامشش کنه. خیلی جمله درخشانی در یک مقطعی از زندگی به من گفت. من خیلی جوان و جاهل و جویای نام و اینا بودم و خیلی هم از یک موقعیت بغرنجی میومدم و همجوری تو حال افسردگی بودم. گفت چطوری؟ گفتم خیلی افسردم و اینا. گفت ببین اصلا افسردگی مال بچه پولداراست، من و تو نباید هیچ وقت تو زندگیمون درگیرش بشیم. خدا رو شکر از اون موقع هیچ وقت درگیر افسردگی به اون معنایی که رایجه نبودم. داشت توضیح میداد به من که برای زنده موندن باید کار کنی و در این کار کردن استمراری احتمالاً اون وجه خلاقانه خودت هم پیدا میکنی و واقعا برای من همینجوری بود. همیشه همینجوری بوده. مقدار زیادی کار. معلم نویسندگی؟ بله، اسقر عبداللهی و معلم نویسندگی من بودن و خیلی مرد بزرگ و شریف و در دل من و همچنان حاضر و اینها. کار زیاد. برای زیاد میکنین خودتون؟ آره. یه جوری اصلا اعتیاد به کار دارم دیگه. یعنی فکر میکنم اگه بخوان تنبیه کنم منو، باید به من بگن که کار نکن، بقیه چیزا خیلی مهم نیست. خیلی هم از کار کردن مثلا مبنام پول در آوردن و فتح کردن قلل نمیدونم مرتفع و اینا نبوده. کار میکردم به خاطر اینکه این واقعا به من یک وجوه خلاقانه از زندگی رو نشون میداد. کار میکردم و بعد نتیجهش معمولاً موجب یه کار دیگه ای میشد دیگه. تعریفتون از کار چیه؟ من یه پیمانکار درونی دارم، یه سفارش دهنده‌ای که سالهاست در من هر سال میاد یک لیست، یک فهرست نمیدونم کارها می‌نویسه که باید این کتاب امسال تموم کنی، این یکی رو مثلا به اینجا برسونی، این یکی رو اینجا برسونی. هر سالم آخر سال معمولاً باید چماقی بالا سرم هست که چرا هیچ کدوم از این کارا رو نکردی.
در واقع من یه فهرستی از کارهای الزامی سالانه دارم که همیشه به روزش میکنم. معنیش این نیست که خیلی وقتا میتونم به اون فهرسته برسم، معنیش این نیست که اونا رو انجام میدم، ولی اونا بالا سرم هست و سعی میکنم که بهش وفادار بمونم و اونا رو انجام بدم. مثلا میدونم که در سال فلان این کتابم باید تمام کنم، اون یکی کتابم باید تمام کنم، اون یکی پروژه‌ام باید به سرانجام برسونم. معمولا هم همیشه از این فهرسته عقبم. پیمانکار درونی همیشه، چون فرعون با شلاق بالا سر من وایساده و بهم میگه که این کارا رو بکن، منم همیشه خرمردرند بازی در میارم و در میرم و خودم به خاک بازی‌های مشغول میکنم، اما معمولا با تأخیر به اون فهرسته همیشه میرسم. خوبیش اینه که احتیاج به این ندارم که هیچ وقت هیچ کسی دیگه بهم بگه چی کار بکن و تقریبا میتونم بگم از 82 دیگه برای هیچ کسی هیچ کاری نکردم. یعنی فقط کارایی رو انجام دادم که دلم میخواست. خیلی حالا شاید متفرعنانه به نظر برسه، ولی از یه جای دیگه اگه کسی بهم میگفت بیا فلان کار انجام بده، بهش میگفتم نه نمیکنم. و وسوسه هم نمیشدی یا وسوسه؟ چرا خیلی جا وسوسه میشدم، ولی ترجیح میدادم که اون وساوس روزمره رو بذارم کنار و اون کارهایی که اون پیمانکاره ازم تعهدش گرفته انجام بدم. آدم نتیجه گرایی هستم و دستاورد برام خیلی مهمه. بعد از اینکه فهمیدی نتیجه باعث کارهای بد میشه، این نگاه نتیجه نه مثلا میدونی چطوره میگم؟ چون آدم نتیجه گرایی هستم و حتما باید یک چیزی داشته باشم جلوی دستم که بگم اینو تموم کردم. اون پیمانکاره میگم با شلاق وایساده دیگه، میگه که این چی شد؟ این پروژه‌ای که باید انجام میدادی کو؟ و من به خاطر همین مثلا چه میدونم خودم موظف میکنم به این که مجله در بیارم، چون مجله یه زمان داره دیگه. از هفته نامه شروع کردم، الان رسیده دیگه به فصل نامه، همینجوری آدم هی پیرتر میشه، پیمانکاره یکم آسون گیرتر میشه. الان رسیده به این که فصل نامه در بیارم، اما خود اون فصل نامه در آوردن، چه میدونم هفته نامه در آوردن، روزنامه رو نگفتم چون یه وقتی هم واقعا تو روزنامه کار میکردم، به نظرم اون دیگه الان شبیه دیوانگی میمونه، اصلا توانایی اینو ندارم یه چیزی اینقدر مصرفی دیگه تولید کنم. اما این محصولی که بالاخره قابل رؤیت بود، تو کتابخونه قابل چیدن بود، برام خیلی چیز با اهمیتی بوده در زندگیم همیشه. هیچ وقتم خیلی پولی از اون کار در نیاوردم، ولی اون کاره رو انجام میدادم به خاطر اینکه منو به یه نظم دیگه‌ای مبتلا میکرد که کار خودم اون وسط انجام بدم. خب حالا من 2 چیز برام مسئله شد. نظمه رو که چند سری تا تکرار کردی، یعنی متوجه دارم میشم انگار اون ریتمی که تو ذهن من شکل گرفته بود تو خیلی یه نگاه کلانتر نسبت بهش داری و همه جا داری تکرارش میکنی. موضوع بعدی که بر من پیش میاد ماجرای دستاورد خروجی فیزیکی باشه است. چون مثالایی که زدی، حالا روزنامه، مجله، هفته نامه، فصل کتاب، آره همه اینا چیزاییه که از جنس خروجی‌های فیزیکی. مثلا یه جای آنلاین کار چاپ کردن هنوز توی پاچه من نرفته. خب همین سوالی که ایجاد میشه، جدا از نوشتن کار فیزیکی دیگه‌ای هم هست که تو معلمی انجام دادم، یعنی تو زندگیم یا معلمی کردم که تازه راستش بهت بگم اونم اگه با همین ادبیات تا بخوام حرف بزنم برای به ریتم در آوردن خودم، برای نظم در آوردن خودم انجامش میدم. اون ساعتی که باید سر کلاس درس بدم که قبلا خب خیلی فکر میکنم اون موقعی که مثلا با هم آشنا شدیم من این کارو آفلاین انجام میدادم و سر کلاسی میومدم. الان سالهاست دیگه اصلا خوشبختانه بعد از کرونا دیگه اصلا من کلاس حضوری نداشتم. حالا امسال شاید 1-2 تا داشته باشم. واقعا این کلاس غیر حضوری خیلی بهم چسبیده. خیلی اول ازش میترسیدم، الان خیلی باهاش حال میکنم. این شکلی شد که من اینم بازم از استادم یاد گرفتم، بازم یادش بیارم. من حتما باید برم مطالعه کنم قبل از اینکه برم سر کلاس. حتما. یه آماده سازی. حتما. اصلا اینجوری نیست که مثلا من چه میدونم ویدیو رو روشن کنم و فل بدای حرف بزنم. حتما یه شرح درسی دارم که باید برم اونا رو مطالعه کنم، دوباره چیزا رو یادآوری کنم، دوباره اون منابعمو مثلا یه مروری بکنم، بعد برم سر این کلاسم. اینقدر به من نظم میده که من هر سال کلاس دارم، هر ترم کلاس دارم، هر فصل کلاس دارم. یعنی اون کلاس رو برای به نظم درآوردن خودم انجامش میدم. اینکه میدونم 2 ساعت در هفته من باید این کار رو انجام بدم و به خاطرش مطالعه کنم و منابع جدیدی بخونم و خودم به روز نگه دارم. و راستش گاهی اوقات از شاگردها به عنوان ابزار به روز کردن خودم استفاده میکنم، چون مجبورم این چیزا رو بخونم که الان داره
چاپ میشه، همین الان موضوع الانه و از اون مدل آدم استاد همیشگی خلاص کنم خودمو، چون بسیاری آفت به نظرم روزگار ما اینه که آدما استاد میشن از جوانی و تا آخر عمرشون استاد میمانند. در واقع از یک جایی ناخواسته یا خواسته این کلمه استاد بهشون میچسبه و تبدیل میشن به آدم‌هایی که در یک سواد و یک موقعیتی یخ میبندند. تلاشم در این که هیچ کلمه انگلیسی استفاده نکنم، متوجه میشی دیگه در لحظه به فارسی ترجمهش میکنم چه آره فریز میشن و این یخبستگی، جمود ذهنی باعث میشه که این آدما تا آخر عمرشون استادی بمونن که از این منابع خودشون خارج نشدن. ولی من خیلی سعی میکنم که بابت همون کلاس داشتن یک چیزای دیگه ای رو همین الان بخونم و بعد اون خوندنه باعث شه که اون کلاس رو داشته باشم. این یه شبیه مثلا یه چرخه یینگ و یانگیه که ای منو میچرخونه دیگه، ای به روز نگرم میداره و به غیر از نوشتن معلمی کردم و واقعا کار دیگه به جز این دوتا تو زندگیم انجام ندادم. ببین یه سوالی که برای من ایجاد شد، من احساس دارم میکنم این ریتم بیرونیه، چون خودت در مورد زمانم یه صحبت کوتاهی داشتی، این مدلیه که وصلش میکنی اون نظم بیرون رو به نظم درون، انگار ذهنرم داری با اون استمراره، با اون تمرین ها مرتبتر میکنی تا جای ممکن. آره تا جای ممکن. حتی یه اشاره هم داشتی که حالت آتوریتینگ ممکنه بشینی 1000 کلمه بنویسی بعد بزنی بندازیش دور بگی آها حالا تازه نوشتنم شروع شد. ولی هر روز 1000 کلمه رو مینویسم. میدونی اون کار یعنی حتی یه روتین هم دارم. بله. روتین روزانه فقط داری یا روزانه، هفتگی، ماهانه، فصلی؟ ببین یه چیز با مزه بگم، میانگین یه رمان، یه مثلا رمان خوب مثلا جاسنگین پولدار با مقیاس‌های قابل اندازه‌گیری میگم، چون کیفیتو که نمیتونه آدم بسنجه، 100,000 کلمه است و اگه تو 100 روز در یک سال بتونی کار کنی بعد رمان تموم کرده باشی دیگه. ولی خب واقعیتش اینه که مثلا گاهی برای من 5 سال 6 سال طول میکشه من یک کاری رو تموم کنم. اینجوری پروژه‌های موازی زیاد دارم. خب ولی معنیش این نیست که اون روزای دیگه که این کارا رو انجام نمیدم نوشتن رو انجام نمیدم. مینویسم اما مثلا چه میدونم نان فیکشن مینویسم اما مثلا یه مقاله مینویسم گاهی اوقات. الان خیلی وقتا کمتر کار جوانی ما انجام میدم. خب بالاخره من هم تئاتر خوندم، هم سینما خوندم. یه وقتی من خیلی فیلمنامه نوشتم به خاطر اینکه پول در می آوردم ازش. الان سال‌هاست نمی‌کنم این کارو. و خب کار فیلمنامه نویسی کار واقعا مکانیکال از نظر من. یعنی واقعا باید صبح بیدار شی، بشینی رو صندلی، لپتاپتو باز کنی، بنویسی. عملاً گاهی اوقات حتی بیشتر از این 1000 کلمه در روز باید بنویسی. ولی مثلا یه فیلمنامه سینمایی نزدیک 25000 کلمه است. عملاً اگه کسی 25 از پر دیالوگه. آره یعنی میخوام بگم عملاً اگه کسی اهل کار باشه باید 25 روزه بنویسه. چرا اتفاق نمیفته؟ خب تو نمیتونی تو 25 روز آدم خلاق باشی. تو میتونی 25 روز پشت سر هم خلاقیت رو نگه داری. من تا حالا تو زندگیم نتونستم. اگه کسی دیگه به من میگه که تونستم مرحبا بهش. اما من تو اون روزی که اون قوه خلاقه چه میدونم با کیفیت خودم هم ندارم اون کاره رو انجام میدم. یعنی اونو ول نمی‌کنم. این جزء موضوعاتی که سر کلاس هر دفعه میگم و برای خودم با مزه است. آدما میرن باشگاه بدنسازی دمبل میزنن، هر هفته میرن اینجوری جلوی آینه خودشون نگاه میکنن. آیا این میاد بالا؟ به خاطر اینکه تو هر روز این کارو میکنی این میاد بالا؟ نمیاد که. یه سال میری، 10 سال میری، حالا یه بدن متناسب داری. و خیلی بامزه است که من نمیتونم با آدما یاد بدم که نوشتن هم همینقدر کار استمراریه که با یه روز، 2 روز، 10 روز اتفاق نمیفته. و اگه میخوای این کار رو انجام بدی این استمرار به تو کمک میکنه. موراکامی کتابی داره راجع به نوشتنه. میگه کار ما شبیه آدماییه که تو این رالیای بوکس میرن تو رینگ و نویسنده مهم نیست که چقدر مشت میخوره یا چقدر مشت میزنه، مهم اینه که چقدر تو رینگ میتونه بمونه. مهم نیست که چند آدمو ناکاوت میکنه یا چند بار ناکاوت میشه، مهم اینه که چقدر اون تو میمونه. و من فکر میکنم این راجع به هر کار دیگه ای هم همینه. شما اگه تشتک خم کن باشی، اگه 10 سال استمرار داشته باشی در تشتک خم کردن، احتمالاً معروف میشی تو شغلت. تشتک خم کن حرفه شهر خودت میشی. ولی خب آدما انگیزه های کافی برای اینکه این 10 سال هر روز تشتک خم کنن ندارن دیگه.
چون یا به اندازه کافی ازش پول در نمیارن، یا به اندازه کافی شهرت ازش کسب میکنن، یا به اندازه کافی احساس خوبی ندارن، ترکش میکنن، میرن یه آب حوض میکشن. یعنی بعدش هم در آب حوض کشی هم اونقدر استمرار ندارن، میرن مثلا چه میدونم برف وارو میکنن. عملاً موقعیت و موندن در اون کار برای آدما سخته. اگه از من میپرسی چی خلاقانه است، تکرار کردن یک موقعیت و درش موندن و درش موندن و درش خودش موندن. خلاقانه است. حتی یک کاری انجام بدی که از نظر دیگران بسیار کار پیش پا افتاده است، بمونی و اون کار خوب بتونی انجام بدی، احتمالاً از یک جایی در اون کار خلاقیت پیدا میکنی. فکر میکنی که فرق بین آشپزی، خوالیگری، خورشگری و جادوگری چقدره؟ از نظر من هیچ. اون معجون سازیایی که تو قدیم دارن تعریف میکنن همونه دقیقا. تو یه موجود مرده رو پیدا میکنی، با یه مقدار ادویه میپزی و میدی یه آدمی میخوره. جادوگر مگه چیکار میکنه؟ حالا اینو با کلاغ و روباه و مثلا یه موجود دیگه میکنه. خورشگر اینو با مثلا چه میدونم مرغ و ماکیان و گوشت و بره و اینا میکنه. عملاً فاصله بین اون امری که به نظر تو خلاقانه است مثل جادوگری و اون کاری که روزمره است مثل خورشگری هیچ چیزی نیست. عمله به ذات یک چیزه. خیلی خوب، چی این دوتا رو از هم متمایز میکنه؟ اینکه این یک امر ناشناخته‌ای، یه میسری دور اینو گرفته. تو این یکی نیست، این امر استمراریه. ببین مرزش همینقدر باریکه. مرز رسیدن از یک کار استمراری که هر روز انجام میدی برای اینکه زنده بمونی، به رسیدن به یک کار میسرال، نمیدونم، پر از جادو، پر از مکاشفه، پر از راز. همینقدر این یه لبه مماس داره به هم و تو هر روز خورشگری میکنی ولی هر روز نمیتونی جادوگری کنی. بر من نوشتن اینجوری، خلاقیت تو نوشتن اینجوری. من هر روز یه چیزی میپزم، گاهی اوقات این جادو به وجود میاد، گاهی اوقات این جادو به وجود نمیاد، غذا معمولی میشه اما میخوریم. کاری میکنی که عمدی آگاهانه که اون جادو اتفاق بیفته؟ گفتم بهت، بر من مثلا چه میدونم وقتی از 50 کیلومتر بیشتر رکاب میزنم این مرزه یهو جابجا میشه تو ذهنم. چیو داری تجربه میکنی که همچین اتفاقی میفته؟ ببین ما برای رسیدن به خلاقیت تو ذهنمون احتیاج به کلمات داریم. رابطه مستقیم وجود داره بین فکر و زبان. برای تو نویسنده؟ نه، برای همه وجود داره. خب یعنی اصلا این دیگه ربطی به نویسنده و چه میدونم آشپز و خیاط و بقال نداره. یک فکر و زبان با هم ارتباط دارن. حالا حرف منم نیست، این برید مقالات زبانشناسان راجع به این موضوع رو بخونید، از سوسور تا بقیه. در واقع این شکلیه که هر چقدر تعداد کلمه بیشتری وجود داشته باشه تو احتمالاً آدم خلاق‌تری هستی، چون میتونی این کلمات و فکرها رو با هم مرتبط کنی. عملاً ذهن ما مشغول یادآوری کردن و فراموش کردن. یعنی یه چیزا رو ذخیره میکنه، یه چیزا رو فراموش میکنه. بخوام سادهش کنم اینجوریه، یه کسی تو ذهن تو راه میره، یه نخی رو گره میزنه. یه کسی راه میره، گره میزنه. راه میره، گره میزنه. مفاهیم، این گره های کلامی راجع به مفاهیم هستن. یه گره میزنهش. یکی هم هر شب اینا رو باز میکنه، مثل پنلوپه. در واقع یکی گره میزنه، یکی باز میکنه، یکی یادآوری میکنه، یکی فراموش میکنه. یادآوری، فراموش. حالا یه مسائلی تو ذهن ما گره‌های بیشتری داره. گره شده رو گره، 10 تا گره رو وا کردی ولی هنوز اون گره وجود داره. خیلی خوب، کجا تو آدم خلاقی هستی؟ این که این تعداد گره ها تو مغزت بیشتره. این گره ها رو چی میزنه؟ زبان. این گره ها رو کی وا میکنه؟ فراموشی. فکرهای ما در زبان موجب این گره زدن میشه. به خاطر همینه که اونایی که تجربه یادگیری یک زبان دیگه ای رو دارن متوجه میشن که چقدر افکارشون به اون زبان دیگه طول میکشه که پیچیده بشه. چقدر زمان نمیبره که در یک زبان دیگه من یک فکر استعلایی داشته باشم. کی خلاقیت شکل میره؟ وقتی که تعداد گره ها در ذهن شما بیشتر است. یعنی یادآوری برای شما از فراموشی اهمیتش بیشتره. این یادآوری ها رو چی به وجود میاره؟ امر استمراری. یعنی تو یادآوری میکنی چون استمرار داشته، چون کسی این گره ها رو دوباره تکرار کرده. حالا خود کار گره زدن کار خلاقانه نیست، اما اینکه کدوم گره باز میمونه، کدوم گره بسته میشه، باز میمونه، بسته میشه، این تو ذهن تو رو یک ذهن خلاق میکنه.
ما معمولاً به عنوان آدم‌هایی که داریم یک زندگی روزمره انجام میدیم خیلی با این سطح زبان استعلایی سر و کار نداریم. میگن که من بازم زبان شناسان محترم میگن هر کسی با 2000 کلمه در یک زبان میتونه از اون زبان استفاده کنه. ولی فکر کنی یک نویسنده چند تا کلمه احتیاج داره برای اینکه یک امر زیبا بیافرینه؟ نزدیک 50,000 کلمه. یک فیلسوف به 100,000 کلمه احتیاج داره. یعنی شما برای اینکه مفاهیم رو توضیح بدید کلام موسع‌تری نیاز دارید. خب به نظرم دیگه الان ساده شد دیگه. خلاقیت کجاست؟ اینجایی که تو میتونی ظرفیت خودتو ببری بالا و امیدوار باشی به اون لحظه مکاشفه هم برسی. نمیتونی فقط منتظر لحظه مکاشفه باشی. یکی از اون کارهایی که به نظرم آدما بهش اعتیاد پیدا میکنن یا آدما مثلا چه میدونم سعی میکنن بسازنش به صورت مصنوعی، اینی که فقط اون لحظه‌های مکاشفه رو برای خودشون پیدا کنن، در یک محرابی قرار بگیرن، در یک مخدری باشن، در یک چه میدونم روانگردانی بمونن، در یک موقعیتی قرار بگیرن که فکر میکنن ذهنشون خلاقه. خب این حاصل چیه؟ حاصل یادآوری، حاصل گره زدنه. چرا؟ تو یه چیزی تو مغزت به تو میگه من اینجا هستم، دارم در بیشترین ظرفیت مغز خودم زندگی میکنم. این یک توهم خلاقیته. این یک توهم خلاقانه است. این که تو فکر میکنی من یک جای قرار میگیرم، در یک موقعیتی قرار میگیرم که این خلاقانه است. اما عملاً ذهن تو باید به اون ظرفیت رسیده باشه که خودش به تو اجازه بده که تو کار خلاقانه انجام. خب پس یکی از راههایی که بالا بردن ظرفیت یادآوری در ذهن، یکی از راههایی که برای این کار داری انجام میدی به واسطه کلاس ها اینه که نه اینا ابزارهای به نظم درآوردن دیگه. من ابزارهای متنوعی دارم. مثلا برای من دوچرخه سواری ابزار به نظم درآوردن، کلاس داشتن ابزار به نظم درآوردن، روزی هزار کلمه نوشتن ابزار به نظم درآوردن. یعنی اینا ابزارن. معنیش نیست که من موفق میشم در اینا واقعا بهش برسم. خب نه، ورودی دیتا هم اهمیت داشت دیگه. خب داشتی به واسطه کلاس ها. آره برای همین پس ماجراجویی هم زیاد میکنی، سفر زیاد میری، زندگی تجربه زیسته. اگه بخوام باز سعی کنم که توضیح بدم، همونجور که دوتا کلیه داریم، دوتا توده دیگه هم در بدنمون هست. یکی یک توده احساساتیه که حاصل کاشفات دسته‌ای که ما با دنیاست، و یک توده یه انباشتگی تصویری داستانی است که حاصل مواجهه دسته دوی ماست. ما یک کتاب هم میخونیم، یه تجربه بهمون داره اضافه میشه. بله. تجربه که با واسطه کسبش کردیم. وقتی این توده ها بزرگ میشن، ما ظرفیت‌های ذهنمون رو اضافه میکنیم. الزاما همش نمیری ماجراجویی کنی. گاهی اوقات فیلم میبینی، گاهی اوقات مثلا چه میدونم یه دیالوگی مثلا همچین چیزی اتفاق میفته. اما این چیکار میکنه؟ این بازم اون ظرفیت ذهنی تو رو میبره بالا دیگه. اما تو همچنان که این ظرفیت ذهنی رو میبری بالا، معلوم نیست که به اون موقعیت خلاقانه برسی. تو فقط اینو میبری بالا به امید اینکه گره میزنی، به امید اینکه لحظه خلاقانه ای رو در زندگی تجربه کنی. کار خاصی انجام میدی که این تجربه کردن رم خاص‌تر کنه، به یاد موندنی تر در زندگیش. خیلی خودم همینجوری رها کردم برای اینکه هر چیزی بر ما واقع بشه. با یه دوستانی رفته بودم تبریز، در بازار تبریز بودیم، دوستا تبریزی بودن، اومده بودن مثلا یک حال اینجوری که ما بهت نشون بدیم ببین بازار اینجا چقدر باله. من راپله‌ای رو دیدم رفتم بالا و بعد اونجا مثلا با چند تا کاسب حرف زدم و اونا منو بردن در یکی از بهترین چشم اندازهای بازار مظفری ایستادم و بازار رو دیدم. بعد این بچه‌ها گفتن به ما مثلا تبریز دنیا اومدیم، تبریز زندگی کردیم ولی هیچ وقت خودمون از این زاویه این بازار رو ندیده بودیم. بعد گفتم به خاطر اینکه این راپله رو من اومدم بالا و شما نیومدید هیچ وقت در زندگیتون. چی باعث شد اون راپله رو؟ کنجکاوی بود، خاص دارم یه گشایشی همیشه خداوند بهم داده در این موقعیت. یعنی میخوام بگم که همیشه تو این موقعیت‌ها که قرار گرفتم یه در بازی اتفاق افتاده، من رفتم توش. خیلی هم زحمتی نکشیدم براش. خوش شانسی میدونمش. مثلا چه میدونم دیدن استادم در تهران رو خوش شانسی میدونم. من میتونستم با 1000 نفر آدم معاشرت کنم و آشنا بشم و یک آدم دیگری باشم، ولی خب اونو دیدم و این که دست من که نبوده، این خوش شانسی من بوده. آره به نظرم خیلی زندگی بختیارانه است خیلی وقتا دیگه. به من چند تا چیز الان تو ذهنم یه ذره داره شکل میگیره، جنبندی اتفاق میفته در مورد فرایند خلاقیت و مدل فکر کردن و نگاه کردن
به خود موضوع خلاقیت میگم ببین تا چه حد تونستم درکش کنم. اول از همه مسئله زمان برای تو خیلی موضوع پر اهمیتیه. تو سطح بعدی کار کردن در طول زمانه و تو مرحله سوم تکرار اون کار در زمانه که اینو و بعد یه مرحله چهارمی هم بهش اضافه کنم یه بختی هم باید داشته باشه. یعنی اون بخته رو میخوام توی جمع‌بندیه ازش یعنی میخوام بگم که ما هم باید در مسیر باشیم، خب هم باید خوش شانس باشیم. به من یه روزی با دوستی توی ترافیک مدرس گیر کرده بودیم و من داشتم اینجوری راجع به این حرف میزدم که اصلا افو بر این چرخ گردون و مرگ بر این داوران نویسندگی و من اصلا با رمان اولم باید همه چیز جهان رو میبردم و اصلا اینا در حد من جفا کردن که رمان اول من مثلا جایزه گلشیری نبرد. بعد گفتم اصلا ببین کی برده. من اونم یه سرچی کرد و دید مثلا چه میدونم عقرب روی پله‌های اندیمش که مثلا آقای آبکنار جایزه اول اون سال برده. حالا این بدبختی و بیاری من بوده که آقای آبکنار 2 تا کتاب قبل از اون چاپ کرده بود و اون اولین رمانش بود که چاپ کرد. من اولین کتابی بود که چاپ کرده بودم. خب من خودم اگه الان به من بگن کی باید جایزه میگرفت میگفتم آقای آبکنار. اصلا چرا من باید جایزه میبردم اونجا؟ ولی این از بدبیاری من در اون لحظه زندگیم بوده که آقای آبکنار اون کتاب که به نظرم یکی از کالتای مثلا ادبیات فارسی اون موقع چاپ شده. همیشه هم خوشبیاری نیست، یه جایی هم بدبیاری میری تو زندگیت. خب عملاً این شکلیه که اگه به منم بگن که به کی باید جایزه بدیم حتما میگم به اون آقا باید جایزه داد، به اون اثر باید جایزه داد. و اونجا با خودم به نتیجه رسیدم خب زمان همین کارو میکنه باهات. یه چیزی که خودت فکر میکنی تمام توانایی خودت گذاشتی برای اینکه ارائهش کنی، در لحظه قرار میگیره با یه اثری که اون آدمم تمام تواناییش گذاشته برای اینکه اونو خلق کنه. این خوشبیاری تو یا بدبیاری تو در اون لحظه تاریخی. من یه داستانی داشتم به اسم میدین نمارک که توی مجموعه داستان هم چاپ شده بود، ترجمه شده بود، آماده بود، قرار بود چاپ بشه. اما مثلا 2-3 جا فرستاده بود، این ایجنت منو رد شده بود. بعد ترامپ اومد سر کار در آمریکا و اون قانون منع ورود نمیدونم 6 تا کشور فلان رو تصویب کرد، معارض رو تصویب کرد و بعدش مجله گاردین می‌خواست یه ویژه‌نامه در بیاره راجع به مهاجرت از این آدمایی که در این 6 تا کشور هستن. و چون در اون مایه اون داستان من راجع به مهاجرت بود، در اون شماره گاردین، در اون مجله گاردین چاپ شد. فکر کن یه چیز بختک، کاملا بختکی. یعنی بخت مطلق. من اصلا میتونم اینو الان برای این بگم که بخت یعنی چی اونجا بذاری سر جاش. یعنی آقای ترامپ اون قانون تصویب نمی‌کرد اون داستان هیچ وقت چاپ نمی‌شد. اما من ایجنت هم داستان رو ترجمه کرده بود، ادیت شده بود، در مسیر چاپ شدن بود و چند جا هم رد شده بود. این که میگم باید در مسیر باشی. آره اینا. حالا همزمانی هم جالبه. آره بختی واقعا به نظرم بخشی از زندگی همینه. همشریکن اون موقعی که ساخته شد، آره بعد بیاریش اینه که با یک فیلم دیگه‌ای در اسکار هست که اون تمام جایزه رو داره میبره. اگه یه سال قبل‌تر یه سال بعدتر بود حتما اورسون ولز الان یه چیز دیگه‌ای بود در تاریخ سینما. یا حتی یه چیز جالبی من در مورد این میخوندم که اگر توی 24 سالگی اون سطح موفقیت رو تجربه نمی‌کرد، اصلا یه آدم دیگه‌ای میشد و یه ستاره‌ای که یک جا بیاد یه سوسو عجیب غریب بزنه و بعد خاموش بشه نمیشد. اصلا خود شبیه شخصیت فیلم همشریکین شد دیگه. پس خیلی نگاه جالبیه. یعنی تو نظم داشته باش، تکرار بکن، اون کاراتو بکن، بعد یکم هم دیگه خودتو واگذار کن. آخه این خوششانسی که داری میگی و حتی تو پیدا کردن ایده و اون شکارم گفتی اگر خوششانس باشی، ریتم رو داشته باشی، حالا یه ایده‌ای میاد که تبدیل میشه به جادو. خورش نیست. جادوگری اتفاق میفته. حداقل من تو زندگیم اینجوری به دستش آوردم. فکر میکنم که قابل آموزش و قابل تکراره، ولی آدما معمولا حوصله‌شو ندارن. الان برای من سوال شد که تو کلاس‌های نویسندگی خلاقت چی داری به بچه‌ها درس همین درس میدم. ببین یعنی داری یه مدل ذهنی به خلاقیت بهشون میگی یا میبری سمت این که تبدیلش کنن به یه
ریچوال، یه آدابی برای خلق کردن. نه حالا خیلی هم خودم راستش اهل این نیستم که آداب شخصیمو به کسی منتقل کنم. حالا اگه اینو بلدم خودم باش سکه میزنم دیگه، چرا به کسی آره. چرا رقیب برای خودم؟ آره من همچنان اون آدمی هم که دلم میخواد زراب خونه داشته باشم مثلا سکه بزنم. یکی از کتابات من یادمه یه کاراکتری داشتی که عتیقه و اینا جمع میکرد. آره الان داشتی میگوی من اون آدمم یه اون شخصیت. فکر میکنم که این آداب و مناسک کار میکنه، خب این مال منه و حاصل زندگی منه، چرا باید به یکی دیگه بدمش؟ اما یه چیزای دیگه قابل آموزش هست و اون برام مهمه که منتقلش کنم. راجع مفهوم خلاقیت باید یه کمی یه چیزای دیگه ای رو توضیح بدم، پرانتز بعدی رو باز کنم. و اون صحبت کردن راجع مفهوم تجربه است. این امر تجربی در انگلیسی هم این تناقض رو در خودش داره. یعنی تناقضش اینه که شما به کاری میگی تجربی که چندین بار تجربیدی انجامش دادی. مثلا یارو دندانساز تجربیه، یارو مثلا چه میدونم یعنی چی، یعنی نرفته درس بخونه ولی سوراخ کردن، متک زدن، آمالگام زدن و یاد گرفته. اما ما در یک جایی هم به امری که تا حالا تجربه نکردیمش اطلاق میکنیم. مثل چی؟ یعنی این کاری که تا حالا تجربهش نکردیم مثلا بهش میگم فیلم تجربی. یعنی یه چیزی که هیچ جوری دیگه ای نیست دیگه، بهنام میگیم تجربی. آخه تجربی خودت یا تجربه دیگران؟ همین متوجه میشید. تو انگلیسی هم همین تناقض در کلام وجود داره، تو فارسی هم هست. یعنی هم تجربه به معنای چیزی است که تا حالا تجربهش نکردی، هم تجربی چیزی است که تا حالا بسیار تجربهش کرده. آره. حالا این خیلی تناقض کلامی باحالیه. آره. امر تجربی چجوریه؟ امر تجربی حاصل ساختمندی عناصری است در طول تاریخ. مثلا شما میری دانشگاه، میری یک کلاسی، آدم بهت میگه آقا ارسطو راجب در فن شعر راجب ساختار درام چی میگه، این ساختار سه‌پرده درام به شما میشناسونه و شما اینو یاد میگیری، تجربیدیش. الان میتونی 10 تا مثلا نمایشنامه بنویسید، فیلمنامه بنویسید، داستان بنویسید با این ساختار. تفاوت یک آدم نیاموخته نایف با شما چیست؟ اون دانشگاه نرفته و اون ساختار رو نمیشناسه. خب ولی ممکنه داشته باشش. آره دیگه. حالا بالاخره معنی آموختگی این نیست که شما میری مثلا حتما کلاس. میتونی شما 100 تا اگه فیلم هالیوودی ببینی ساختار سه‌پرده‌ای رو میشناسی، احتیاجی نیست دیگه بری کلاس. اون زیبایی شناسیشو به تو منتقل میکنه. درست. اون آدم هم بازم آموخته است. یعنی اون آدم، اون نایف که داریم راجعش حرف میزنیم، اون آدم نیاموخته دیگه نیست. اون آموزش آکادمیک نیست. حالا موقعیت اینه، تفاوت یک آدم نیاموخته با یک آدم آموخته در چیست؟ اینکه یک ساختارهای تجربه شده ای رو میشناسه و اون یکی اون ساختارهای تجربه شده رو نمیشناسه. یه بکارت تجربه نکردن رو ممکنه داشته باشه. حالا میخوام با مزه بگم معمولا اون آدم‌هایی که نیاموخته به سمت خلاقیت میرن در مرز بیماری‌های روانی هستند. نه جدی این اصلا چیز علمی است. نمیخوام الان اونا رو مثلا تحقیر کنم و اینا، میگم اونا معمولا یه چیزی داره اونا هولشون میده سمت اون خلق کردنه. یعنی داریم میخوام بگم اونا یک تفاوت شناختی داره با یه آدمی که حالا مثلا چه میدونم ساختارم میشناسه، الگوها هم تسلط داره، میخواد اینو اجرا کنه. تفاوت این دوتا آدم تو شناخته. اون بدون اینکه این شناخت داشته باشه یه چیزی تولید میکنه که تو به عنوان آدم دارای شناخت نگاه میکنی، میگه اینو من بلد نبودم، اینو من نمیشناختم، اینو تا حالا ندیده بودم. چرا؟ چون تو درگیر این چارچوب‌های شناختی شده بودی. به خاطر همین مثلا چه میدونم خانم دوریس لسینگ، آقای آلدوکس هاکسلی، اینا میرن مثلا مسکالین میزنن، یادداشت میکنن، اون درهای دریافت مینویسه، این یادم نیست چی مینویسه. خب یعنی یه سری کتاب مینویسن اصلا به عنوان نویسنده‌های کار درست راجع به تفاوت شناختی بر اساس روانگردان. عملاً اتفاقی که برای این آدما میفته اینه که بدون اون شناخت آکادمیک، بدون اون شناخت تثبیت شده تجربی، یک مفهوم تجربه رو دوباره میزان. از کجا رسیدیم اینجا؟ از اینجا که کار خلاقانه خیلی وقتا در مرز شناخت و عدم شناخت ایجاد میشه. در مرز هوشیاری ناهوشیاری، سلامت دیوانگی، نمیدونم عقل بیعقلی. یعنی یه مرز باریکی وجود داره که این دوتا به هم نزدیکن ولی در هم نیستن. حالا چه میدونم
آدما به قول تو میرن تنفس میکنن، میرن یه چیزی مصرف میکنن، میرن در یک محرابی قرار میگیرن، میرن چه میدونم هدبنگ میزنن، میرن دور خودشون میچرخن، سما میکنن. من هیچ کدوم از اینا تا حالا بر من کار نکرده. نمیگم بر دیگری کار نمیکنه. یک نویسنده میگفتش که شما اگه میخواید کار بکنید کت شلوار بپوشید و پشت چیز بشینید و بنویسید. و خب بالاخره اون یه ابزاری بود برای به نظم درآوردن اون آدم. این چیزایی هم که من دارم مطرح میکنم معنیش نیست که اینها برای بقیه کار میکنه، اما من میتونم این الگوها رو درس بدم. یعنی من میتونم بگم ارسطو چی میگفت. من میتونم بگم که آقا زیبا شناس اون تجربه ها رو منتقل کنن و بعد بهشون بگم که آها این مفهوم زیبایی و این زیبا شناس در آثار فلانی چجوری شکل میگیره. فقط آموزش ادبی یک تفاوت عمده‌ای تو قرن 21 و قرن 20 داره. تقریبا اواخر قرن 20 تمرکز بر روی استایل بوده، تمرکز بر روی سبک نویسنده بوده. یعنی یک کسی می اومده و به شما یاد میداده چطور شبیه همینگوی بنویسید، چطور شبیه یه تکنیکال داشتن با موضوع برخورد میکردن. من میتونم برای تو همین الان سعی کنم که نشون بدم چطوری تعداد بالای فعل در جمله های همینگوی موجب جنبش میشه و میتونم تو فارسی کمک کنم به تو که تو با تعداد بالای فعل بنویسی و این نثر تو رو یا فکر تو رو، اگه همون جوری که راجع به گره زدن و باز کردن حرف زدیم که چطور فکر تو شکل میگیره، فکر تو رو نزدیک کنم به اون محصولی که همینگوی به وجود می آورد. یا میتونم تو رو شبیه کارور کنم، یا میتونم تو رو شبیه مثلا چیور کنم. اساسا میرفتی پیش یک استادی و سعی میکردی شبیه اون بشی. آره نکته جالبیه. اصلا این که میرفتیم پیش فلان کس به خاطر این بودش که شاگردان گلشیری شبیه گلشیری می‌نویسن و شاگردان خروجیاش خوشم میومد که اومدم سراغش. من میرم که شبیه اون بشم. ولی الان تمرکز توی دنیا بر آموزش و پیدا کردن صدای شخصی نویسنده است. یعنی اگر اونجا استایل بود، ما الان اینجا وایس رو داریم. تمام تلاش رو اینه که چطور هر کسی صدای خودش رو پیدا کنه. تو اینجا اون تجربه، تو نمیای سر کلاس من که شبیه من بشی. تو چجوری تجربیات خودم رو بتونم انتقال بدم، شکل فکر کردن خودتو پیدا کنی و صدای خودتو پیدا کنی. اما تو اون آدم نایو نمیدونم در مرزهای بیماری‌های روانی که نیستی. تو اومدی آکادمیک این کار رو یاد بگیری، بنابراین اون ساختار رو یاد میگیری، اون زیبایی شناسی های متداول رو یاد میگیری، اون چیزهایی که دیگران بهش میگن امر زیبا رو یاد میگیری. ما بین اینا خودتو پیدا میکنی، صدای شخصی خودتو پیدا میکنی. چه اتفاقی افتاد که از سبک در قرن 20 رسیدیم به جایی که میگیم حالا آقا وایس؟ آره والا نمیدونم چه اتفاقی افتاد ولی اتفاق افتاده. یعنی مثلا یه جنبش خاصی اتفاق افتاده. عملاً کریتیو رایتینگ، نویسندگی خلاق تو دنیا از یاد گرفتن در مکتب یک نویسنده به پیدا کردن صدای شخصی خیش تبدیل شد. چون من اینو دارم توی بقیه هنرها هم میبینم. آره و برام واقعا سوال شد چون نسبت بهش آگاه نبودم، یعنی خودآگاه نبود که بیام میگم آهان یه جریان ممکنه بوده باشه و واقعا برام سوال شد. الان من راستشو بگم نمیدونم که مثلا آیا این یک تاریخچه‌ای داره، یک سرنمونی داره، کسی بوده که گفته اولین نفر من این کارو کردم. اما عملاً این شیفت پارادایم اتفاق افتاده. این موقعیت، این تغییر موقعیت اتفاق افتاده. آدما از آموزش سبک یک نویسنده رسیدن به آموزش پیدا کردن صدای شخصی در نویسنده. و خیلی جالبه وقتی دارم همینطور تو ذهنم به سرعت مرور میکنم میبینم که اتفاقاتی که سیاسی اجتماعی توی قرن 20 افتاده هم از همین جنسه. انگار اقلیت‌ها خیزش کردن، ما باید صدامون رو داشته باشیم، صدامون شنیده بشه. جریان‌های مختلف از نژادی و رنگین پوستی بگیر تا گرایش‌های، من فکر می‌کنم خب یکم به چیزم ارتباط داره دیگه، یکم به مدیا و محل عرضه. خب ببین قبلا تو برای اینکه یک کتاب چاپ کنی باید میرفتی به یک انتشاراتی خودتو میسپردی، باید زیبا شناس اون انتشارات رو قبول میکردی، باید مثلا ادیتور اون آدم رو، اون کمپانی رو بر خودت مثلا
هموار میکردی، یه کتابی باش چاپ میکردی. الان میری پرینت آن دیمند، مثلا تو گوگل میذاری، چه میدونم توی آمازون میذاری، چاپ میشه دیگه. عملا تو دیگه احتیاج نیست برای اینکه صدای خودت رو به گوش بقیه برسونی در معرض زیباشناس دیگران قرار بگیری. اما خب شاید این یه آفت بزرگی هم داره دیگه. یعنی من به نظرم یه موقعیتی به وجود اومده که حالا هر کسی با هر کیفیتی میتونه ادعای اینو بکنه که من یک صداییم و به همون نسبت اصلا اگه بگی آفت هم بخوایم در نظر بگیریم به واسطه مثلا شبکه اجتماعی که هر کسی راحت بلندگوی خودش رو، بلندگوی شخصی خودش من به نظرم میرسه که حداقل برای کار نوشتن یکی از آفته. اتفاقش برای من یک معنای دیگه داره، نه چون شبکه اجتماعی بد است. یه مثلثی وجود داره، همونجوری که مثلث آتش هست که آتش رو به وجود میاره، چون دارم گرما، اکسیژن و ماده اشتعالزا. در نوشتن هم ما یک مثلث داریم که اثر هست، نویسنده هست و خواننده. در واقع ما فیدبک خیلی چیز مهمیه در نوشتن. ما یک اثر رو تولید میکنیم، این اثر میره در قضاوت خواننده ما قرار میگیره، ما پاسخ میگیریم. این تولید و پاسخ گرفتن در گذشته طولانی بود، مسیرش زمان برش اعمال میشد. تو کتابتو چاپ میکردی، حالا یه کسی یه جایی میخوند، کی برسه که اون به تو بگه نظر من راجع به این چیز چیست. الان آدما پست میذارن، فوری هم یه لایک میگیرن یا یه دیسلایکی میشن و این رفت و برگشت سریع باعث میشه که اون زمان خلاقانه، زیباشناسانه در نویسنده از بین بره. من قبلا برای اینکه کتابم چاپ شه باید 1 سال تو صف میموندم بررسی بشه، 1 سال تو صف میموندم چاپ بشه. خودم دیگه سر بودم نسبت به این چیزی که نوشته. من الان 3 سال قبلت بوده. من اصلا الان یه کسی واقعا میاد مثلا میگه که آقا کتابتون رو خوندم، میگم لطف کردید، خیلی ممنون. من اصلا یادم نمیاد اصلا شخصیت‌های اون داستان کی بودن، چون من اصلا تو اون فاصله 2 تا چیز دیگه نوشتم. عملا اتفاقی که میافتاد اگر کسی نقدی داشت راجع به کتاب من، این میتونست در آینده من تأثیر بذاره، بر اون اثر دیگه تأثیری نداشت. عملا نظرات دیگران، نظرات منتقدانه، مثلا چه میدونم جماعت منتقد، بر آینده من اثر داشت، نه بر گذشته من، نه بر حال من. اما الان این فاصله یه جوری شده که آدما به سرعت واکنش میگیرن و به سرعت خودشون تغییر میکنن، حتی نمیذارن تهنشین بشن. من احتیاج دارم به این فکری که حتی غلط است، مدتی در این مغروق باشم، مدتی در این مستعسل باشم و به غلط بودنش پی ببرم و برم تغییر کنم. چون مثل مود زندگی که نمیمونه، من مثلا یه جوری مینویسم دیگه. داریم یه تجربه این جنسی که زمان سرعتش فیدبک گرفتن بازخود برای ادبیات چیز زایایی نبوده از نظر من. سطحی تر تو رو میکنه، یعنی هی این ایده تو ذهن چک میگیره که آخ مثلا فلان چیزو 6 ماه پیش منتشر کردم، فهمیدم جواب نمیده، دیگه بهش نبادیم. ببین هم یه بازار، سرعت بازار رو برده بالا، هم عمق تولید کننده رو آورده پایین. این دوتا آفت به نظرم این مدل کار کردنه. تو خودت چطوری اینو بالانس نگه میداری برای خودت؟ ببین یه تجربه ای رو باید برات مطرح کنم. من یه مدتی رفتم فرنگستان و خب بالاخره به خاطر معیشت دنبال کار میگشتم دیگه، یعنی باید زندگی میگردم و دنبال کار میگشتم. یکی از اون جاهایی که دنبال کار میگشتم کار کردن در مجلات فرنگستان به عنوان ادیتور ادبیات بود. خیلی برای من موقعیت جذابی بود این تجربه کردن. من سالها درگیر بودم که مثلا در فرنگستان در مجلات فرنگی یه چیزی چاپ کنم. من همیشه برای من سوال بود خب این چجوری انجام میشه؟ من چطوری میتونم خودمو به سلیقه مثلا یه فصلنامه در آمریکا یا کانادا نزدیک کنم؟ خیلی واقعا مسئله مورد مداغم بود. هی میگفتم آها اونا یه سلیقه‌ای دارن، من خودم باید به اون سلیقه نزدیک کنم. همیشه هم اینجوری بودم که اونا بیخود میکنن اون سلیقه رو دارن، مال ما بهتره و یه در یک تعارض اینجوری قرار داشت. اون موقعی که من در واقع درخواست کار دادم و رفتم برای مصاحبه، دیدیم اینا اصلا ادیتور مجله رو 3 ماه فقط استخدام میکنن و این 3 ماه بازه‌ایه که از همه دیگران داستان میگیرن. این آدمی که 3 ماه استخدام کردن برای تمام اون سالی که استخدام شده داستانا رو میخونه، رد میکنه یا قبول میکنه و بهشون میده.
بعد دوباره مثلا 9 برای سال دیگه 9 ماه دیگه اصلا مجله وجود نداره، تمام کارا بررسی شده وجود داره، تا 3 ماه دیگه این چرا این کارو میکنن 9 ماه یارو پول ندن؟ آره دیگه. خب خیلی هم به نظرم چیز طبیعی و منطقیه. آره. و بعد من مثلا فکر کنم من سالها دنبال میگشتم که سلیقه مثلا مجله نمیدونم هاتسون ریویو چیه. خب آدم ثابت نبوده که من سلیقه رو پیدا کنم. میبینی چقدر ساده است ماجرا الان برای من، و میبینی چقدر توضیح دادنش الان احمقانه است و چقدر جالبه وقتی آدم بدونه اصلا مدل فکر کردنش یه جنس دیگه من برام مهم نیست که اصلا دیگه رها میشی. من داستانم تولید میکنم، میتونم امیدوار باشم که در اون موقعیت از بخت من یک ویراستاری باشه که از کار من خوشش بیاد، یک ویراستاری باشه که از کار من خوشش نیاد، و همینقدر دنیا. بعد تو دیگه اصلا اینطوری هم یه نخواهی بود که همش تلاش کنی که بقیه دوستت داشته باشن. میگه آقا من خودمم، حالا اگه خوششانس باشم یکی هم خوشش میاد. یه اصلا کامل ماجرای فرق. الان برای من اینجوریه دیگه، من یه چیزایی تولید میکنم. پس الان منطقی تر میشه اون صحبتی هم که داشتی که تفاوت قرن 20 با 21 صدای خودت رو پیدا کردنه، نه اینکه بری استایل یکی دیگر رو ببین قبلا تو میرفتی استایل نیویورکر بگیری برای اینکه کارت توسط نیویورکر پذیرفته بشه. حالا نیویورکر اتفاقا استثناست، چون اون آدم نشسته ادیتورال داره، سفت و سخت هم هستن، ازشون هم رد شدن خیلی سخته. اما ببین دیگه اینجوری نیست که تو میگی من خودم رو به اونا نزدیک میکنم برای اینکه کار چاپ کنم، حالا یواشکی بگم این کار آدم دلش میخواد بکنه. چون مثلا میدونی معبد ادبیات داستانی، داستان کوتاه اگه مینویسی، اون جایی که دیگه میخوای برسی اینه که تو نیویورکر داستان چاپ شه. مثلا چه میدونم اسکار گرفتن برای سینماست، مثلا چه میدونم حالا اسکار خیلی دوست ندارم، باشه یه چیز دیگه بگیرید، مثلا کم بگیرید. آره ولی اون قله است دیگه بر ادبیات داستانی. وقتی داستان کوتاه می‌نویسی اونجا قلهش اونجاست که آقا من اونجا دیگه پسندیدم، پس من یه استانداردی رو دارم، من چیزی رو تولید میکنم که با زیباشناس من منطبقه، و اگه بختیار باشم اونجا هم چاپ خواهد شد، و اگر منطبق نباشم و در زمان درستی به اونا نخورم چاپم نخواهد شد دیگه. حالا اشکال نداره، زندگی های بعدی. آیا عمدن میری سمت تجربه کردن چیزهایی که الان مثلا تو ذهنت این باشه که اگه برم این رو تجربه کنم تجربه پربارتر میشه، خروجیم پربارتر میشه؟ آره رفتم خودتو تو مسیر مثلا تو جنگم رفتم، یعنی اگه مثلا چه میدونم واقعا همسرم جلومو نمیگرفت و یه مقدار زیادی احساس نمیکردم که زندگی من دست خواهد رفت، اوکراین هم میرفتم. یعنی یه تلاشی کردم برای اینکه مثلا برم جنگ اوکراین و یه از نزدیک ببینم. چیکار کنی؟ گزارش جنگی بنویسم، دوست دارم این کارو، گزارشگر جنگی بودن رو دوست دارم، ادای همینگوی در بیارم. توی موقعیتی که خودش تنش داره قرار گرفتن بهم کمک میکنه. تنش رو به من یه ذره بازتر. آره یعنی چه کمکی؟ میخوام یکم برگردم برای چیزای دیگه تعریف کنم، شاید کمک بکنه. مثلا کمبل میگه که 2 جور داستان بیشتر وجود نداره. داستان آدمی که میره به جای غریبه، داستان آدم غریبه‌ای که میاد به جایی که تو میشناسی. بنابراین ما یه قهرمانی داریم که رفته در یک موقعیت تنش‌زا، شخصی داره میبینه، یا یک قهرمانی داریم که آمده در یک جای تنش‌زا. یا مثلا میگن که ما 2 جور داستان بیشتر نداریم. داستان‌هایی که راجبه شخصیتی و داستان‌هایی که راجبه در واقع سلوک شخصیته. بله. داستان‌های مصائب پس از سلوکه، یعنی این دو یا میری بالا یا داری میای پایین. باز میگن که 2 جور داستان بیشتر وجود نداره، داستان‌هایی که یا راجع به عشقن یا راجع به مرگ. یعنی برای شخص تو چند مدل داستان داری؟ برای من هزاران ترکیب حاصل همه اینها. داستان غریبه‌ای که داره صعود میکنه و عاشق شده. برای من پیدا کردن ساختار و بعد ترکیب کردن اینها همیشه خلاقانه بوده. گره زدن. چرا برای من سفر رفتن تو مثلا تو جنگ اوکراین تجربه شخصی زایایی است؟ چون فکر میکنم تو اون موقعیت قرار گرفتن، رفتن قهرمان به موقعیتیه که نمیشناستش. حالا من نمیدونم از این چیزی که من انجام میدم محصول خلاقی به وجود میاد یا نه، اما حتما یک تجربه زیسته‌ای خواهم داشت و این شاید در بلند مدت اگر در مسیر باشم، اگر منظم باشم، اگر بختیار باشم، یک محصولی داره.
رفتی تجربه کردی، رفتی خودتو انداختی توی اون روتینا، اون جایی که اینا همباد بودن رو هم بودن، افتاد سمت جادوه. حالا این جادوه رو داری، این ایده خام رو داری، چجوری پختش میکنی؟ چجوری پر و بال بهش میدی؟ چجوری میگی که آها حالا باید بیام این رو یه گره دیگه رو بهش بزنم؟ دوباره اون طلوعی ذره‌بو در آوردی. اگه اینو بلد باشم چرا باید یادتو بدم؟ اگه ساز و کارشو بلد باشم چرا باید یادتو بدم؟ چرا نباید بدی؟ آدم کنجکاو نشسته نه اصلا فضولیش رو میکنه. اینجوری میخوام بگم، اینو دارم از اون ور مطرح میکنم، اصلا ساز و کارشو بلد نیستم. میدونم چی میگی. گفتن شاید مثلا یک نه نداره، برای من نداره. برای من یعنی حتی بعد از این همه سال کار کردن هنوز برای من تمام این کارا رو میکنی که برسی به اون جادویی که نمیدونی چرا هست، نمیدونی چرا وجود داره، نمیدونی چطور میتونی راهش کنی. اگه قرار باشه همه اینا رو داشته باشی که اون خودش دوباره یک قالب آشناست. اون چارچوبی که میگفتی باز دوباره همونجاست که میشناسیش دیگه، نمیتونی بیرونش بری که جادو اتفاق بیفته. جاییه که میشناسی. اصلا نگاهم بهش این مدلی نبود. تا اگه یادش بگیری که دیگه باز میشه همون کار فرمالیه که بلدی دیگه. آره دیگه بلدم. مهندسی دو تا اون کاریه که بلدم انجام بدمش، درش تسلط دارم و انجامش میدم. این همه خودتو پاره کردی که برسی به اونجایی که بلد نیستی، بعد میگه اونو چجوری انجام میدی؟ خب نمیدونم. اگه بدونم هم بهت نمیگم. راستشو بهت بگم نمیدونم. خب جالبم شد، چون محمدی که در جستجو دنبال نتیجه است، خروجیه براش اهمیت داره، کاملا داره به من نشون میده که خیلی اتفاقات شانسی از روی خوششانسی و بدشانسی، بدشانسیش هم تعریف کردم دیگه. یعنی میخوام بهت بگم اینجوری نیست که بگی که من خوش شانسم. تو مسیر قرار میگیری، هرچه باداباد تو مسیر قرار میگیری، گاهی اوقات شانس میاری، گاهی اوقات بدشانسی، اما تو مسیر بودن باعث میشه که تو پیشرفت کنی. خب خودت چجوری 20 ساله تو یه مسیر نگه داشتی؟ خیلی سخت. خیلی سخت. ببین یکی از مهمترین چیزایی که تونستم انجام بدم اینه که اون کارهایی که توش خوب بودم گذاشتم کنار. برعکس شد که نه واقعی. ببین مثلا من تو قالب‌های خیلی مختلفی به خاطرش تحصیلاتم، به خاطر کارم، به خاطر چه میدونم موقعیتایی که داشتم قرار گرفتم و نوشتم. خب مثلا من مجبور بودم نمایشنامه بنویسم چون دانشجو ادبیات نمایشی بودم. من 2 تا نمایشنامه نوشتم و تقریبا هر جایزه‌ای که در ایران بوده با همون 2 تا نمایشنامه بردم. جایزه فعل، جایزه رادی، جایزه فلان. خب من میتونستم بعدا نمایشنامه نویس بشم اگه فکر میکردم که مثلا در این کار خوبم. من مثلا رفت سمت فیلمنامه. نه من فیلمنامه نوشتم و دستمزد خیلی خوبی هم گرفتم. خب هم گذاشتمش کنار. من مقاله علمی نوشتم و مثلا چه میدونم 10 تا کنفرانس هم دعوت شدم، ارائه هم کردم. خوبم بودم توش. ولی گذاشتمش کنار. میخوام بگم خیلی وقتا اتفاقا انتخاب آدم کنار گذاشتن اون کارهایی که توش خوبی، چون لنگر میشه برات. نه چون متنوع بود. ببین عملاً توی ذهن من تمرکز نبود توی ذهن من این شکلی بود. ببین من با 1000 تا نمایشنامه نویس رقیب بودم، با 2000 تا مقاله نویس رقیب بودم، با چه میدونم 300 تا شاعر رقیب بودم، با 500 تا فیلمنامه نویس رقیب بودم و من این همه رقیبو نمیتونستم از عهدهشون بر نمی اومدم. چرا باید من تو ذهنم این همه آدم داشته باشم که در حال رقابت هستم باشون؟ من ترجیح دادم همشون رو بذارم کنار، مثلا چه میدونم در حال رقابت حرفه‌ای با 1000 تا داستان نویس باشم. نه چون از اینا میترسیدم یا اینا خوب بودن اونا بهتر بودن، چون فکر میکردم من تو اینجا بهترم. من مزیت نسبی خودم رو پیدا کردم، در بین کارهایی که توش خوب بودم یکیشون رو انتخاب کردم. ببین یه دوراهی حرفه‌ای بیشتر وجود نداره برای نویسنده در جهان. تو یا میری سمت ژورنالیسم یا میری سمت فیلمنامه نویسی، چون از این دوتا با نوشتن پول در میآید. تو میری سمت سینما یا میری سمت روزنامه نگاری. من هم هر دو تا این کارا رو انجام میدادم. من یه جای دیگه هر دو تا این کارا رو نکردم. یعنی روزنامه نگاری نمی‌کردم که ازش پول در بیارم یا فیلمنامه نویسی نمی‌کردم که ازش پول در بیارم. هر دو تا رو گذاشتم کنار. با اینکه محل زندگیم بود. سخته، انتخاب سختیه. انتخاب ولی فکر نمی‌کنم راحتی نیست. ولی فکر نمی‌کنم بحث فقط این تعداد رقبا باشه که بهش اشاره چرا؟ میخوام میگم اینا چیزای با اهمیتیه. میدونی تو یعنی تو آگاهانه نشستی من 2 تا 4 تا کردی که کدومش رو انتخاب کنم؟
خب من یه لیستی نوشتم از کارهایی که بلدم انجام بدم و کارهایی که توش خوبم و کارهایی که توش بهترم و راستشو بگم اون کاری که مورد علاقه‌مه پشنمو پیدا کردم. یعنی من فکر می‌کردم که آیا من به عنوان آخه همه اینا داریم در مورد نوشتن صحبت بله همشون هم استفاده از کلم همش از نظر ظاهری همشون یه کاره ولی واقعا اینجوری نیست. ببین نوشتن داستان کوتاه هیچ ربطی به نوشتن فیلم داستان بلند نداره. همونطور که نوشتن فیلمنامه هیچ ربطی نوشتن نمایشنامه نداره. خب اگه اون نگاه قرن 20 و اونطوری رو بهش نگاه کنی که سبکی ببینی استایلی ببینی این حرفتو میتونم بپذیرم، ولی تو وقتی میری سمت این که فقط صدای خودت رو داشته باشی و اون رو بتونی به گوش آدم ها برسونی دیگه فرقی نباید ببین برات صدای داشته تو باشه. محتواست قالب که نیست. تو باید قالب رو یاد بگیری بتونی توش رقابت کنی. به عنوان حرفه دارم اینو اصلا مطرح میکنم. تو اگر مثلا قرار باشه با 100 تا فیلمنامه نویس رقابت کنی به آسونی پیروز میشی. اگر واقعا توانایی نشستن و 12 ساعت تو روز کار کردن داشته باشی احتمالاً تو بعد یه سال بهترین فیلمنامه نویس ایرانی. اما برای اینکه تو تبدیل بشی به بهترین نویسنده ایران به این سادگی نیست. رقابت بالاتر، رقابت خیلی شدیدتر، طولانی‌تر. من اون مسیر طولانی‌تر رو انتخاب کردم. چند وقت این نگاه رو پیدا کردی؟ 20 و چند سال. من آخرین چیزی که برای سینما نوشتم فکر کنم 88 بود. تا حالا دیگه اصلا کاری برای سینما نکردم. یعنی تو یه سنی که اوج هیجان و اوج شهوت دیگه راستش اصلا رفتم تو سینما. من اصلا کارگردانی سینما خونده بودم. تمام این آدمایی که الان تو سینما هستن یا همکلاسیای منن یا نمیدونم دوستای منن یا من بهشون مثلا یه چیزی هم درس دادم بعضیاشون. خب میخوام بگم تو این مسیر خیلی سینما مسیر آسان‌تری بود برای من اگه انتخابش می‌کردم، چون روابط حرفه‌ای داشتم توش. من مثلا چه می‌دونم سال 82 سریال نوشتم و تلویزیون پخش شده. من بعد انتخاب می‌کردم که می‌خوام اون کارو ادامه بدم یا نه. و اتفاقا فیلمنامه‌نویس بودن خیلی کار آسان‌تریه از لحاظ حرفه. یعنی تو پول در میاری، تو شهرت کسب می‌کنی، دیده میشی. و ادبیات اتفاقا جای سخت‌تریه. من اون کار سخت‌تره رو خودم انتخاب کردم. اما ماجرای تکراری که داشتی میگفتی دیگه، اون فرمتیه که همه جای دنیا یک جوره، تو دائم میتونی تکرارش کنی، ولی ادبیات میتونی خودت باشی، سخت‌تره. اما برای من لذت جویی بیشتری داشت. کار فراداتری هم هست. آها این بخش آره خیلی من آدم خیلی تاثیر داشت. یعنی ببین انا اسم آدم یادم رفته ولی یه نویسنده امریکایی سرخپوسته. میگه که ببین تو وقتی فیلمنامه می‌نویسی از آبدارچی کار تا تهیه کننده نظر دارن روش. همه میان بهت میگن که این کارو بکن اون کارو بکن. اصلا آدمی که برام این کارو بکن اون کارو بکن نبودم دیگه، تو زندگیم نبودم. و خب سینما رو تاب نیاوردم. یعنی راستش رو بگم یکم ناتوان بودم اونجا. سر صحنه با فشار بود برام. ببین سر صحنه با بازیگر مثلا واقعا مشهور دعوام شد، یقه شدم و مثلا اینجوری که بهش گفتم آقا من 3 سال رو این فیلمنامه کار کردم، تو مثلا چت اومدی سر صحنه این دیالوگو داری میگی که من 10 صفحه پیش مثلا دیالوگ بازیگر دیگه پاسخ به اینه، تو اصلا فیلمنامه رو نخوندی، تو بیخود میکنی این حرفو میزنی. خب زور من به اون نمیرسید و کارگردانم متاسفانه زورش به بازیگری نمیرسید و آخر سر من دیدم که من اونجا دارم چیزی تولید میکنم که تسلط ندارم بهش و متاسفانه آدم بسیار تسلط طلبی هستم تو کار و نتیجهش این شد که اولین کاری که کردم از سینما رو اصلا اونجا یه جوری بوسیدم گذاشتم کنار که هنوز بهش برنگشتم. نمایشنامه هم همینطور، من نمایشنامه می‌نوشتم خب بالاخره چه می‌دونم تو صحنه تغییر می‌کرد، من دیدم اصلا تاب ندارم که همچین چیزی رو چه رابطه‌ای با خروجیات داری؟ با اون دستاورد داری که تاب نمیاری یه خدشه بهش وارد بشه؟ نه اینکه حالا مثلا تاب نمیاری. بهتم گفتم خیلی وقتا کتابه من وقتی چاپ میشن که دیگه من هیچ احساسی نسبت بهشون ندارم. اصلا از این استعاره که اینا فرزندان من هستن اصلا نه خوشم میاد نه تا حالا گفتم تو زندگیم. اینا محصولن مثل هر آدم دیگه. یه آدمی وقتی نجاری وقتی یه میز میسازه رابطه عاطفی باش برقرار میکنه، کارش شده دیگه. من یه بالاتلی خیلی بامزه بود میگفتش که بهش گفتن چرا بعد از گل خوشحالی نمی‌کنی؟ گفت مثلا یه نونوای وقتی یه نون میپزه میاد بیرون حلال میکنه مثلا خوشحالی میکنه بابت نون. گفتم شغل من فوتبالیست بودنه، الانم کارم اینه با گل بزنم دیگه. منم شغلم همینه، شغلم ادبیات، کتاب محصول کار منه. من رابطه عاطفی باش ندارم. این مرحله ای از زندگی من، اینا محصولشه. اگه این برای من این نگاه
کمکت کرد تو انتخاب کردنی که کمتر اذیت چی؟ آره ببین اگه آدم یکم شهرت طلب تری بودم حتما تو سینما میموندم، چون سینما خیلی آدمو مستغنی میکنه، همش در حال نمایش خودتی دیگه. ولی فیلم نام نویس اونجوری که مثلا بازیگر داره دیده میشه که دیده نمیشی. بله حق با شماست. خب من خیلی ولی اگه اینطوری بشه عدید من، حالا شاید تو بگی که نه چیزی که تو بیرون من تجربه کردم متفاوته، عدید من فیلم نام نویس نسبت به نویسنده جایگاه پایینتری پیدا میکنه علاوه اجتماعی ببین راستش اون چیزی که باعث این انتخاب در نهایت برای من شد، تعداد آدم‌های زیادی که میتونستن رو کارت نظر بدن. تو ادبیات هم بالاخره تو ادیتور داری، آدم میاد، ایجنت داری، آدم میاد یه نظری میده، کارتو تغییر میده. من مثلا چه میدونم، من رمان آناتومی افسردگی رو نوشته بودم، بعد ناشر من یه مشاوری داشت، مشاور با من صحبت کرد، گفت خوبه مثلا این فصل رو با هم عوض کنیم. من یکم مثلا چه میدونم مقاومت کردم، فکر کردم، بالا کردم، پایین کردم، بعد مثلا قبول کردم و تغییرش دادم. اصلا هم ناراضی نیستم یه آدمی بیاد یک مشورتی بهت بده که این چیز بدی نیست. کار ادیتور همینه توی نشر. اما اونقدر دیگه نظر دادن که تو استحاله پیدا میکنی آبدارچی تا تهیه کننده، تو دیگه محصولتو نمیشناسی. فهمیده. آره. تعدد نظراتم نه اتفاقا مثلا موزم این نیست که من مثلا یه کاری میکنم من خودم ولی این چیزی که آفریدم مثلا بی‌نقص است و نباید بهش مثلا هیچ تغییری حاصل بشه. نه اتفاقا یکی از مشکلات مثلا نویسنده‌ها در ایران اینه که این مسیر حرفه‌ای رو بقیه براشون هموار نمیکنن. چون وقتی تو فرنگستون ناشر داری، اون یک مسئول تبلیغات داره، تو یه ایجنتی داری، خودت تو ایران باید همه این کار بازاریابی کارت خودت باید بکنی، رو جلدت باید نظارت کنی. یعنی میخوام بگم اتفاقا اون تسلطی که تو ایران برای نویسنده وجود داره مضر و مخله، داره کارشو تقلیل میده از نویسنده به مدیر برنامه. آفرین. خودش باید تنظیم کنه کجا میخواد بره، کی بیاد در جلسه‌اش حرف بزنه. اینا به نظرم زائد و زائل برای خلاقیت. کلا تعریف و نگاهت به زندگی چه مدلیه وقتی داری در مورد تجربه کردن و تجربه زیست و زیست خلاق صحبت میکنی؟ من میرم سمت این که ببینم کلا خود زندگی رو چطوری داری میبینی که این مدلی در مورد اون بخشش صحبت میکنی. خیلی گذرا و هیچانه. کل زندگی اصلا ببین خودت رو مقیاس مدلی میتونی جدی بگیری. آره با همین هیچ بودن خودم میتونم جدی بگیرم. بشر نسبت مثلا به کائنات یه کوفت کوچکیست، اصلا خودپنداری در این وجود نداره. نمیخوام حرف مثلا چه میدونم پیرانه و عارفانه بزنم. نه. میخوام بگم من در عین این که خودم رو یک هیچانه‌ای میبینم در این هستی جدی میگیرم، چون به نظرم میرسه که در همین اندازه‌ای که تو ذهنت جدی میگیری، این عمر کوتاهی که دارم به این اندازه‌ای که در هستی دارم که واقعا هیچه، باید جدی نگاه کنم. همین یه بار دارم، مگه میشه که برای همین توانایی این داری که 20 سال یه کاری رو ادامه بدی؟ براش دنیا اومدم. برای یه کاری دنیا اومدن فرق داره که تو یه کاری رو انتخاب میکنی. کی مینوشتی مگه؟ من خیلی کودک کار محسوب میشم. 16-17 سالگی اصلا در یک هفته‌نامه‌ای در رشت کار میکردم، در یک هفته‌نامه محلی، و با مزه بود که صفحه شعر میبستم، بعد مثلا صفحه خالی میموند، زنگ میزدم مثلا به آدمای خیلی معروف اون زمان، از شاملو تا مثلا نصرت، و ازشون شعر میگرفتم و میچاپیدم. بعد یه جای خالی میموند، خودم با اسم مستعار مثلا چه میدونم یه چیزی میگفتم و اونجا چاپ میکردیم. یه صفحه‌ای رو پر میکردم. یعنی در دوره‌ای بود که همچنان رو میز نور صفحه بسته میشد و میرفتن اوزالیت میگرفتن. اصلا خیلی اواخر دهه 70، وسطای دهه 70، یعنی نه تازه اواخر. و عملاً خیلی زود وارد فضای نوشتن حرفه‌ای به معنای شغل شدم. اونم از سر خودشانسی. خیلی بختکی واقعا. من یه دوست خیلی نزدیک داشتم، مرتضی زاهدی، که این صفحه بند اونجا بود. یه وقتایی من میرفتم پیش اون، یه شاعر اون دوره‌ای بود به اسم آقای خدادوست، که احمد خدادوست، که این صفحات شعر می‌بست. مثلا اون یه
بجاری داشت میرفت واسه سر بجارکار بیکار میمون، یعنی صفحه معطل اون میمون که اون رفته مثلا کشاورزی، من مثلا صفحه در می آوردم. خیلی به نظرم خوش شانس باید باشی تو این موقعیت قرار بگیری. بعد مثلا روز مجله مال پدر آقای رضایی راد بود، محمد رضایی راد، یعنی توی موقعیت قرار گرفتن خب به نظرم اوکازیونه دیگه. بعد شروع شد. آره بعد قبل شعر من اصلا شاعر بودم. من اصلا یه کتاب اولین چیزی که چاپ کردم کتاب شعره. آره شاعر خیلی بدی هم بودم، ولی خب شاعر تو ایران همه شاعرن دیگه. حالا اینو اصلاح میگم، شاعر متوسطی بودم. واقعا خیلی قدیم‌تر از این من این داستانشو نوشتم، فکر می‌کنم چاپم کردم، فکر کنم مثلا اواخر دهه 60 بود. با یه چیزی آشنا شدم به اسم مرکز آفرینش‌های ادبی کانون پرورش فکری کودکان و نوجوانان که ظاهرا از زمان شاه این سیستم باقی مونده بود و شما میتونستید به مربیان کانون نامه بدی و اونا چیز میکردن، مثلا مینوشتن پسرم چه شعر خوبی گفتی فلان اینا، به این را اینجوری کن اون اونجوری کن، به در واقع کمک میکردن برای اینکه سطح کارتو ببری بالا. خب با مزه بود که یه کاغذایی برات میومد که اونا تا میشد پاکت نامه میشد ولی تمر احتیاج نداشت. منم فکر کنم هفته 10 تا از اینا میفرستادم برای این مربی کانونو. من از یه جایی مثلا اواخر دهه 60 فکر کنم مثلا 68 من تو مرکز آفرینش بودم، کارتشو دارم، یعنی اگه تو حجاب بود یادم نه من رشت بودم دیگه عزیزم، نه خیر نه اونجا توی یه شعبهش توی پارک محتشم بود، پارک شهر بود، یه شعبهش توی خمیران زاهدان. این شکلی بود که من فکر کنم مثلا هفته 10 تا از این شعرها میگفتم و میفرستادم و مثلا فکر کنم تا سال 72 هم همینجا در حال نامه‌نگاری بودم، از 68 تا 72 در حال نامه‌نگاری بودم و اون وسط هم دیگه الان فکر می‌کردم شاعر زمانم، یه شعرهای خیلی داغونی هم میگفتم. مثلا از یه جایی خط اون آدم که بر من نامه میفرستاد عوض شد، من دیگه خط یارو نمیتونستم بخونم. قبلا یه خط خیلی خوب قشنگی بود و من پا شدم رفتم کانون که آقا این نامه رو کی برای ما دیگه داره میفرسته. رفتم و فهمیدیم که یه خانمی به اسم خانم هلن دهقانزاده که نمیدونم الان اصلا کجای عالم زندگی میکنه باردار شده بود، رفته بود مرخصی، یه آدم دیگه ای جواب نامه‌های ما رو میده که این آقای احمد خدادوستیه که بعدم میگم اون آدم بود، این جواب نامه‌های ما رو میده، الانم به جارکار نیست. من اومدم مثلا اینجا میدونم کانون و با اولین معلم واقعی زندگیم آشنا شدم، یه آقایی به اسم مجید دانش آراسته که داستان نویس بود. بعد این سیگاری تیر بود، حالا اون موقع تو ادارات هم سیگار میکشیدن، یه اتاق لمبه کوبی بود، این داشت سیگار میکشید، سیبیلاش هم انقدر سیگار میکشید زرد بود همیشه. بعدم به من گفت خب پسرم تو چیکار میکنی؟ یه لهجه رشتی خیلی بامزه هم داشت و داره و هنوز و اینا، خیلی هم آدم بزرگواریه. گفتم من مثلا شعر میگم. گفت دو تاشو بخون. من دو تا رو خوندم. گفت تو شاعر ازت در نمیاد، تو داستان نویس بشو. من یه آدمی اون جریان زندگی منو عوض کرد. میگم بخت همینه دیگه، یعنی تو پاشی بری مثلا یک جایی بختکی و قور بزنی چرا خط نامه رو نمیتونم بخونم و با مهمترین آدم مثلا نویسنده اون روزگار در گیلان آشنا بشی. آقای مجید دانش آراسته خیلی آدم مهمی. حالا آدمایی که اهل سرچن برن بگردن پیداش کنن. مثلا این شکلی بوده که وقتی استودیو گلستان 2 نفر می‌خواسته استخدام کنه مسابقه گذاشته، یکیش آقای مجید دانش آراسته بوده، یکیش آقای تقوایی بوده. آقای تقوایی رفته، آقای دانش آراسته نرفته. حالا به خاطر اینکه اون موقع فکر می‌کردن آقای گلستان یکمی مثلا چه می‌دونم سلطنت طلب است و از دولت پول می‌گیره و اینا، مثلا آقای دانش آراسته نرفته. این در این اندازه کیفی بودن در اون روزگار. من خب به این آدم آشنا شدم و سالها بدون هیچ منتی واقعا به من همیشه راهنمایی میداد. با یه آدم دیگه آشنا شدم همونجا، این هم یه داستان با مزه دیگه داره. من یه مدرسه میرفتم، خیلی مدرسه هم داغون بود که یعنی خیلی ماها هیچ چیزی رو جدی نمیگرفتیم دیگه، اونا هم هی اصرار در جدی گرفتن زندگی داشتن. بعد من یه روزی با دوستام شرط بندی کرده بودم که من از کلاس میرم بیرون، از پنجره میرم بیرون، از در میام تو. که من پنجره کلاس رفتم نون خریدم، از نونوایی از در اومدم تو نون دادم مثلا با سر این مسخره بازی اینجوری مون تو دبیرستان. معلم کلاسمون یه آدمی بود به اسم قربان فاخته، یک مجله‌ای داشت. این دید من خیلی آدم شروری هستم، گفتش تو چیکار می‌کنی؟ گفتم من شاعرم. گفت تو بیا برو، من یک سردبیری داریم این شاعره، تو بیا برو شعرات برای این بخون. که من رفتم اونجا آقای علیرضا پنجه‌ای رو دیدم که واقعا استاد منه در تمام زندگیم. آقای پنجه‌ای رو دیدم، آقای پنجه‌ای هم شاعر بود، سردبیر مجله بود و این خیلی گشاده دستانه شبیه یک چراغ سالها مثلا چه می‌دونم شعرهای منو ادیت کرد، با هم حرف زد، راجع به شعر حرف زد.
من واقعا تو زندگیم همیشه شانس آوردم. الان دارم حساب میکنم، یعنی دیدن مثلا مجید دانش آراسته در اینجا، دیدن مثلا آقای پنجه‌ای، علیرضا پنجه‌ای اونجا، و بعد مسیر زندگی من که من رسوند به تهران سوره و آشنا شدم مثلا با اصغر عبداللهی به عنوان معلم فیلمنامه‌نویسیم که او اصلا زندگی منو واقعا تغییر داد و حرفمو به من داد. مهمترین دستاورده من همیشه با این آدمایی بوده که واقعا بختیارانه تو زندگی من قرار گرفتن و یه مسیری که من داشتم میرفتم اینجوری کج کردن و من یه آدم دیگه شدم. خیلی باید به نظرم زندگی رو هیچانه دید. همینجوری دیگه تو اتفاق برات میفته و زندگیت از یه جایی یه جوری منحرف میشه که فکر میکنی از اول برای این به دنیا اومدی. الان من جلوی تو وای میسم میگم من برای این دنیا اومدم. میبینی من یه خودم شبیه یه جدایی میبینم توی استار وارز که قراره که برای روشنایی بجنگد. حتی قرار نیست به اون روشنایی برسد، حتی معلوم نیست که زنده بموند، حتی معلوم نیست که به دستش بیاره، ولی جنگجوی روشنایی دیگه. چی ازش به دست میاری؟ خیلی من راضی نگه میداره. فقط رضایت؟ خیلی برای چی دیگه زندگی میکنی جز رضایت؟ احساس معنا داشتن؟ من دارم دیگه، با همینا دارم دیگه. جنگجوی روشنایی بودم آدم معنادار میکنه آدم دیگه. بنابراین تو هر کاری که میکنی احساس میکنی که نه تنها دارم به زندگی خودم معنا میدم، که حتی دارم این نور رو برای بقیه میپاشم. شاید حتی این چیزی که دارم میگم کمی خود بزرگ بینانه به نظر برسه، ولی لااقل زندگی منو معنادار میکنه. جالبه. بریم سمت جنبندی؟ آره حتما. تو این 1 ساعت اندی که گفتگو کردیم، اول از همه من متوجه شدم که خلاقیت برای تو از 4 بخش تشکیل شده. اول از همه ماجرای زمانه. خیلی نقش کلیدی رو زمان داره بازی میکنه. تو مرحله بعد کار کردن در اون بازه زمانیه. کاری که مستمر باشه، تکرار بشه. اگه یه عضله است، هی باید ورز بده آدمی اون رو تا برسه به جایی که بعد از 1 سال، 2 سال، 3 سال عضلانی شده باشه، فرم گرفته باشه، شکل گرفته باشه. تو قدم بعدی این کار مستمر رو داری انجام میدی، همزمان باهاش ورودی داری که به قول خودت متوقف نشی، یخ نبندی، هی یادگیری، آموزش، داده های جدید بیاد تو رو بروز کنه. چرا؟ چون گفتی کل زندگی آدمی ماجرای گره هایی که تو روز میبندی و شب فراموششون میکنی و این گره ها باز میشه. تا اینجا یک چیز روتینی که عادی به نظر میرسه، همه میتونن داشته باشن رو داری بهمون نشون میدی، تا میرسیم به یک جایی که قصه خوششانسیه. حالا تو این مدلی زندگی کن، مستمر کار کن، هی تکرار کن، قوی‌تر کن. یک جایی ممکنه خوششانس باشی و اون مثالی که زدی آشپزی خورشپزه یک کاری کنه که یک معجون جادویی باشه. اونجا اون خلاقیتی میشه، اتفاق میفته. آره، که تو دنبالش داشتی میگشتی و داری الان تجربهش میکنی. متوجه شدم که تو آخر سر ما از اون آدم زهراب اسکروچ نمیدونم مالندوزی که هیچ بخشی از نمیدونم روش‌های به دست آوردن خلاقیت خودش را به کسی نمیگوید رو تبدیل کنی به کسی که خودش را عرضه میکند. ببین میخوام بگم صورت بندی تو دوست دارم، اما اگر انقدر واضح و آشکار بود حتما راجبش مینوشتم. برای خود من هنوز اون مرحله‌ای که از این موقعیت روزمره وارد اون جادو میشم نامتعینه و راستش رو بگم دوست دارم همینجوری نگهش دارم، چون به محض اینکه متعین بشه، به محض اینکه بهش دسترسی پیدا کنم، تبدیل میشه به اون چیزایی که بلدم دیگه، بخش خلاقانه من نیست. من دارم ازت ایده میگیرم، من دارم با نگاه کردن به کاری که تو انجام میدی این لامپو توی ذهن خودم روشن میکنن که شاید
برای شخص خود من یا حتی کسایی که دارن ما رو میبینن یا میشنون این یک مسیری باشه که اگر برن تجربهش کنن به جادوی خودشون برسن. فکر میکنم کار میکنه. من با این همه راجع به خوششانسی حرف زدم، اما عملاً من در زندگیم هیچ وقت هیچ چیزی رو به دست نیاوردم. خودت رفتی. ببین اصلا اینجوری نبود یه کسی بیاد به من بگه که آقا این تقدیم به شما و این حاصل از رنج‌ها و زحماتی بوده که در این مسیر کشیدید. من خیلی جوان بودم، در همون 16 سالگی یه جمله خوندم خیلی تو زندگی من تاثیر داشت. میگفت اگه میخوای تو قلمرو کسی نباشی، قلمرو خودتو بساز. نتیجهش برای من این شد که من هیچ وقت مثلا چه میدونم تو مجله دیگران کار نکردم، خودم مجله زدم. هیچ وقت نه یکی نه دوتا. نه آره هیچ وقت مثلا چه میدونم در یک نشری نرفتم با یه ادیتوری کار کنم که اون ادیتور تفوقی داشته باشه. همیشه انقدر زور زدم کیفیت کارم بردم بالا که ببرم بگن که آقا باشه خیلی ممنون این چاپ میکنید. من برای رمان اولم 7 سال منتظر موندم تا پذیرفته بشه رمانم توسط یک نشر. فکر نمی‌کنم الان آدما حوصله کنن 7 سال و رد شده رمان من. رمان اولی که من باش کاندید گلشیری شدم نمیدونم فلان رد شده. رمان اول من در نشر مرکز که جزو جایی بود که من خیلی دوست داشتم باش کتاب چاپ کنم رد شد. 3 سال موند گفتن نمیخوایم. و من رمانو گرفتم بردم نشر افق. 4 سال موند گفتن چاپ میکنیم. یه چند 4 سال که مثلا 2 سال موند گفتن چاپ میکنیم تا چاپ بشه 2 سال موند. یعنی عملاً پروسه چاپ کتاب ولی با افق چند تا کارم دادی؟ بله آره. نه منظورم این که نه که باشون مشکل داشتم. طول کشید که اونا بگن آقا ما میخوایم این آدمو میخوایم چاپ کنیم. عملاً من رمانم 21 سالگی تموم شده بود، 28 سالگی چاپ شد. من فکر نمی‌کنم الان خودم که دارم تعریف میکنم توش اون وسط یه عالمه زندگی کردم، از سینما خوندم، تئاتر خوندم، مثلا یه آدم دیگه شده بودم. اما اون رمان انقدر طول کشید که چاپ بشه. عملاً یه کسی به من نگفت آقا تو نویسنده خوبی هستی کتابتو بده ما چاپ کنیم. منتظر موندم تا نوبتم بشه دیگه. و الان که دارم فکر میکنم تو همینطور داشتی میرفتی کاری نداشتی. حالا کمی خب این یه ذره عجیب نیستش؟ یعنی چون آدمی هستی که دستاورده و نتیجه. ببین اون موقع داشتم میرفتم یه جای دیگه احتمالاً دستاورده دست می آوردم دیگه. ایدم چی بود؟ مثلا من اون موقعی که این رمانم معطل چاپ شد من یه سوالی برام پیش اومد. چاپ شدن رو نتیجه میدیدی یا تموم شدن محصولی که داشتی؟ همون چون داشتمش و محصول برای من اهمیت داشت، چاپ شدن تو مسیر به معنی پیدا میکرد. یعنی من نوشته بودم دیگه، داشتم رمانم هم داده بودم به استادم خونده بود، بعد برای من نوشته بود برای کسی که نویسنده است و میداند که نویسنده است نکته‌ای ندارم. اصلا من دیگه همه چی رو داشتم تو زندگیم. تمام. تو 21 سالگی تاییدمو داشتم، رمانمو داشتم. بنابراین من داشتم زندگیمو میکردم. یکی دیگه از نکاتی که تو این گفتگو تو ذهن من در مورد تو شکل گرفت ماجرای تجربه زیسته بود که خیلی عمیق‌تر از اون چیزی که ممکنه دیگران بهش نگاه کنن داری نگاهش میکنی، داری تجربهش میکنی، داری زندگیش میکنی. خیلی موقعیت هایی رو که تجربه کردنش ساده اتفاق نمیفته رو دوست داری بری تجربه کنی. برای مثال گفتی دوست داری گزارش نویسی در مورد جنگ داشته باشی، دوست داری وسط یک جنگی که جاریه خودتو بندازی که بتونی اون رو به خودت اضافه کنی. در مورد شخصیت ماجراجویی که داری گفتی توی مسیر مثلا توی بازار تبریز دارم راه میرم یه راهپله‌ای رو میبینم، برام سوال میشه این راهپله کجا میره، از اونجا ویو شهر چجوریه و وای نمیسی میزنی به دلش میری تجربهش میکنی و خود اون یک چیز جدیدی رو تو ذهن تو شکل میده، میسازه برای اینکه بتونی اون گره ها رو بیشتر کنی. در مورد کلاسات با هم صحبت کردیم که تو نمیای یک چیز فرمول شده، یه تجربه شده، یک استایل نه چرا اتفاقا همونا رو درس میدم. اتفاقا میخوام بهت بگم همونا رو درس میدم. من تمام اون چیزایی رو درس میدن که قابل درس دادنه، چون اونا قابل درس دادنه. ولی آخرش چیکار میکنی؟ میزنی خراب میکنی؟ نه، ولی میگم آخرش تخطی از اینها خلاقیت است. آها، یعنی اول زیرساخت رو همیشه همینجوریه. تو ببین تو فونداسیونشون رو آماده میکنی. تو آموزش آکادمی این صورت بندی رو الان ما باید بشناسیم اگر هم میخوایم تغییرش بدیم.
ببین برای من خلاقیت از اونجایی شروع میشه که تو تمام اون صورتبندی‌های قبل از خودتو میشناسی. تو نمیتونی به صورت کاملا اتفاقی خلاق باشی. چند تا نکته دیگه هم تو ذهن من هست، سریع بهش اشاره میکنم. نگاهی که خودت به دنیا، زندگی، پیرامونت داری میتونه کمکت کنه که در طولانی مدت یه مسیری رو دنبال کنی، ادامهش بدی. و اگه بخوام مهمترین چیزی که برای من از این گفتگومون رو بگم، ماجرای شانسه. چیزی هست که بخوای خودت به این هم اضافه کنی؟ امر استمراری. 10 بارم گفتم اضافه نمی کنم. به نظرم ساخت و ساز خلاقیت از نظر من در استمرار شکل میگیره. بروسلی میگه من از کسی نمیترسم که 1000 تا فن بلده، از کسی میترسم که یک فن رو 1000 بار تمرین کرده. این 1000 بار تمرین کردن یک کار آخرش شما رو میرسونه که شما از فن خلاص میشی، میتونی فن رو به صورت خلاقانه اجرا کنی. عالی. سوال آخر، دوست داری این گفتگو رو به کسی تقدیم کنی؟ آره با تمام حسرت تقدیمش میکنم به اصغر عبداللهی عزیز که هرچی بلدم غرغره حرفای ایشونه. عالی. دم گرم محمد. مرسی که به کوزی کورنر اومدی. خیلی چسبید. همونطور که میبینی یه کار تیمیه که کلی آدم براش زحمت کشیدن. ازت یه خواسته بیشتر نداریم. چون هدفمون اینه که کوزی کورنر رو تبدیل کنیم به یه برنامه بین‌المللی، ازت میخوام تمام کانالای ما، مخصوصا یوتیوب رو سابسکرایب کنی. تو دنیای امروز برای اینکه بتونی مهمونای بین‌المللی رو به برنامه خودت دعوت کنی، احتیاج داری تا یک کامیونیتی و جامعه مخاطب بزرگی رو برای خودت ساخته باشی. سابسکرایب کردن کانال یوتیوب ما از این جهت برامون اهمیت داره. بیاید اینطوری تصور کنید که یک روزی با یه نویسنده‌ای مثل موراکامی، یه پادکستر ایرانی بشینه و در مورد خلاقیت صحبت کنه. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.